آیا اونایی که کار پدر مادر گردنتونه؟ آیا اونایی که پدر مادری دارید که زمین گیره؟ آیا اونایی که مادر شوهر رو باید تحمل کنی؟ آیا اونایی که مادر زن رو ازت میخواد کاری انجام بدی و انجام ندادی؟ آیا هر کسی که اسم مادر تو زندگیته، مادر خودت، مادر همسرت، هیچ فرقی نداره. گوش کن. حضرت حسین میفرماید آگاه باشید که خواسته ها و نیازهای اطرافیانتان، دور و بریات، داخل پرانتز خصوصا پدر و مادر، نعمت خداست که خدا میخواد به شما بده. اگر از نعمت خدا ناراحتی، خدا به کسی دیگه میده. بعد تو تفسیرش گفت استاد، گفت خانم اینو بدون، خدا کسی رو انتخاب کنه تا نعمت رو در حقش تموم کنه، کار پدر مادر گردن اون میندازه. منتظر نعمات خدا باش. گفت تو چیه؟ گفت یا تو رزق و مالته، یا تو بخت و نصرته، تو همین دنیا، اون برام نیست، همش همینجاست، یا تو عاقبت به خیریته، یا تو علم و کمالاتت. منتظر باشه ببین که به تو چیزی میده که خواهر بدت نخواهد داد. خوش به حال اون کسی کار پدر مادر گردنشه.